Hello. سلام. So, last video we looked at Jesus meeting his first few disciples. توی ویدئوی قبل درباره عیسی که چند شاگرد اولش رو ملاقات میکنه با هم خوندیم. And now we see him with these disciples at a wedding. الان میبینیم که همین عیسی با اون شاگردانش در یک مجلس عروسی هستن. And it's the occasion of the first miracle he does, جایی هستش که عیسی اولین معجزش رو انجام میده where he turns water into wine. و معجزش هم تبدیل آب به شراب بوده. So let's look at this and see what it teaches us about the Lord Jesus. بیاین این معجزه رو با هم بخونیم و ببینیم که در مورد عیسی مسیح چی به ما یاد میده. So John chapter 2, یوحنا باب 2 صفحه 1380. and this is where we read about this first miracle. اینجا جایی هستش که در مورد اولین معجزه عیسی میخونیم. And it is 3 days on from where we left Jesus last time. و 3 روز بعد از واقعه قبلی هستش که در مورد عیسی خونده بودیم. When he just met Philip and Nathaniel. که جایی که فیلیپوس و نتنائیل رو دید. این واقعه عروسی 3 روز بعد از اونه. So verses 1 to 3. آیات 1 تا 3 باب 2 رو میخونیم. روز سوم در قانای جلیل عروسی بود و مادر عیسی نیز در آنجا حضور داشت. عیسی و شاگردانش نیز به عروسی دعوت شده بودند. چون شراب تمام شد، مادر عیسی به او گفت شراب ندارند. So they're at a wedding, Jesus, his disciples and his mother. پس عیسی، شاگردانش و مادر عیسی در این مجلس عروسی هستند. Amongst lots of other guests. که خب مهمانهای دیگه‌ای هم وجود داشتن. It was a wonderful, joyful occasion. که یک زمان شادی و خوشی زیادی بود به خاطر عروسی. Celebrating love, having fun together. داشتن عشقشون رو با هم جشن می‌گرفتن و خب خوش می‌گذشت. Now in this culture, there was a big responsibility on the bride and groom to have a good wedding for people. در فرهنگ اون موقع این مسئولیت از آن عروس و داماد بود که مهمونی خیلی بزرگ و خوبی برای مردم داشته باشن. They provided the food, the drink, and it was a great honor for them to serve their guests in this way. میبایست عروس و داماد غذا رو آماده میکردن برای همه مهمانها و شرایط خوبی رو برای مهمانها فراهم میکردند و بهشون خدمت میکردن تا بهشون خوش بگذره. And the wedding could go on for a while. و خب عروسی هم برای مدت‌ها ادامه پیدا میکرد. And the guests should be provided with everything. و خب در طول مدت عروسی برای مهمانها همه چیز باید فراهم می بود. That was the custom at the time. این اون سنتی بود که اون موقع وجود داشت. But there was a problem. ولی یه مشکلی به وجود اومد. They ran out of wine. شراب این مجلس تموم شد. There were no shops nearby where they could go and get some more alcohol. یا حتی هیچ مغازه دیگه‌ای هم اطراف اون مجلس عروسی نبود که وقتی شراب تموم بشه مردم برن و از اونجا شراب بگیرن. Once they had run out of wine, that was it. اون موقعی که شرابشون تموم شد دیگه بعد از اون شرابی برای نوشیدن نداشتن. And this would have been a great shame and disgrace for the couple. این موضوع برای این زوج مثل یک شرم خیلی بزرگی بود. They would have been known as the ones who, they didn't give their guests food and drink properly. بعد از این میتونستن اینطور معروف بشن بین همه مردم که این زوج به مهموناشون به درستی از مهموناشون پذیرایی نکردن. An occasion of joy would have been turned into an occasion of sadness. و خوشی این مجلس میتونست اینطور به یک ناراحتی و ناامیدی تبدیل بشه. And Jesus' mother clearly wants him to do something about it. مادر عیسی هم واضح اینجا برای ما توضیح داده که از عیسی میخواد یه کاری انجام بده و یه جوری کمک کنه. She isn't just saying to him, "Oh, I haven't got any more wine." فقط به عیسی نگفت که اینها دیگه شراب ندارن. She's telling him because she knows he could do something. به عیسی میگه این ماجرا رو چون میدونه که عیسی میتونه یه کاری برای این مشکل بکنه. So let's read verse 4. بیاین آیه 4 رو بخونیم. عیسی به او گفت بانو مرا با این امر چه کار است؟ ساعت من هنوز فرا نرسیده. Now he's not being rude to his mother here when he calls her woman. وقتی اینجا اینطور مادرش رو خطاب میکنه و میگه بانو،
بی‌ادبانه نیست یا توهینی نکرده به مادرش. That was a respectful way of addressing your mother. It was like saying, dear lady. این کلمه‌ای که به کار برده یک کلمه‌ای هستش که به حالت خوبی یک خانومی رو صدا میکنن و احترام گذاشته. But he makes it clear he can't do a big public miracle. پس به صورت محترمانه به مادرش گفته که نمیخواد و نمیتونه یک معجزه‌ای رو در ملأ عام بین همه انجام بده. He says my hour has not yet come. چون میگه که ساعت من هنوز فرا نرسیده. And in John's Gospel, he is talking here about when he reveals himself truly as God's Son publicly. و توی انجیل یوحنا این عبارت برای اشاره به زمانی به کار برده شده که عیسی خودش رو در نهایت به عنوان فرزند خدا، پسر خدا در ملأ عام معرفی میکنه. And of course, this in its greatest expression is when he's on the cross, shown as publicly the Son of God. و خب بزرگترین مثال برای اینکه بخواد خودش رو به عنوان پسر خدا در ملأ عام مشخص کنه زمانیه که بر روی صلیب هستش رو داره میبینه. But here he's telling his mother, this is not the right time to start doing public miracles. پس اینجا داره به مادرش میگه که الان زمان مناسبی نیست که یک معجزه‌ای در ملأ عام انجام بدم. But it doesn't mean he's not going to help. ولی این به این معنی نیست که عیسی نمیخواد هیچ کمکی بکنه. Because look at verse 5. آیه 5 رو ببینیم. مادرش خدمتکاران را گفت هرچه به شما گوید بکنید. So his mother goes to the servants and says, that's my son, do what he says. پس مادر عیسی میره و به خدمتکاران و مجلس میگه که این پسر منه، هر چی که به شما میگه رو انجام بدید. So she trusts he's going to do something, she just doesn't know what. پس مادر عیسی اعتماد کرد و میدونست که عیسی قراره یک کاری انجام بده ولی نمیدونست که اون کار چیه. And Jesus does do something. و عیسی هم در ادامه میبینیم که یک کاری میکنه. Verses 6 to 8. آیات 6 تا 8. در آنجا 6 خمره سنگی بود که برای آداب تطهیر یهودیان به کار میرفت و هر کدام گنجایش 2 یا 3 کیل داشت. عیسی خدمتکاران را گفت این خمره ها را از آب پر کنید. پس آنها را لبالب پر کردند. سپس به ایشان گفت حال اندکی از آن برگیرید و نزد رئیس مجلس ببرید. پس بردند. So nothing special so far. پس چیز خاصی هنوز اتفاق نیفتاده. Just says fill up these big jars to the brim with water. تنها چیزی که گفته شد به خدمتکارا این بود که این خمره های بزرگ رو با آب پر کنید. And he says, and now go and take some water and take it to the master of the feast. و یه مقدار از اون آب بگیرید و ببرید پیش رئیس مجلس. And he takes it to the master of the feast. و این کار رو میکنن. And on the way, at some point, the water changes. در طول مسیر که آب رو داشتن برای رئیس مجلس میبردن، یک جایی در طول این مسیر این آب به شراب تبدیل میشه. Verses 9 to 10. آیات 9 و 10. رئیس مجلس آب را که شراب شده بود چشید. او نمیدانست آن را از کجا آورده اند. هرچند خدمتکارانی که آب را کشیده بودند میدانستند. پس رئیس مجلس داماد را فرا خواند و به او گفت همه نخست با شراب ناب پذیرایی میکنند و چون مهمانان مست شدند شراب ارزانتر را میآورند، اما تو شراب ناب را تا این دم نگاه داشته ای. So the person tastes the water and it now has turned into wine. پس این شخص اون آبی رو که الان به شراب تبدیل شده رو مینوشه And he is very happy. و خیلی هم خوشحال از مزه‌اش. And he actually compliments the bride and groom. و به خاطر اون شراب خوبی که نوشیده بود از اون داماد و عروس تعریف هم میکنه. Usually people would serve the good wine first. و میگه که معمولاً آدم‌ها با شراب خوب پذیرایی میکنن. And then later on, when the guests had had a bit of wine, they would bring out the worse wine. و بعد که یه مقدار زمان میگذره و مهمان‌ها که یه مقدار شراب نوشیدن و یه مقدار مست شدن، یه شراب ارزون‌تر در انتها آورده میشه. And no one would really care until by that point. و دیگه تا اون موقع دیگه کسی دیگه به اون کیفیت شراب اهمیتی نمیده. But the wine which Jesus had made from water was very good wine. ولی شرابی که عیسی از آب تهیه کرده بود شراب خیلی خوبی بود.
And he congratulates them and says, you have not tried to deceive us. You've just brought us good wine. و با این کار رئیس مجلس تعریف کرد از اون عروس و داماد و گفت شما با این کارتون کاری نکردین که ما رو گول بزنین، بلکه شراب خوب رو گذاشتین برای انتهای مجلس. The bride and the groom didn't know any of this was going on. عروس و داماد از هیچ کدوم از این وقایع خبری نداشتن. It says in verse 9, only the servants who had taken the water knew about the miracle. توی آیه 9 به ما گفته شده که فقط اون خدمتکارانی که آب رو داشتن می آوردن می دونستن که از این معجزه خبر داشتن. As far as everyone else knows, nothing had happened. They just carried on drinking as normal. پس تا جایی که دیگه کسی خوب خبری نداشت و فقط داشت آب آورده می شد و اونها شراب می نوشیدن. کسی اطلاعی نداشت که چه اتفاقی داره می افته. The bride and groom were not disgraced or upset or stressed. دیگه با این کار هم عروس و داماد دیگه شرمگین نبودن و استرس نداشتن و ناراحت هم نبودن. They were honored. و اینطور احترام هم گذاشته میشد بهش. And the wedding is full of joy and keeps going well. و عروسی هم پر بود از شادی و همه چیز به خوبی پیش میرفت. I think first of all it's a wonderful insight into the kindness of Jesus. اول از همه داره مهربانی عیسی مسیح رو نشون میده. He could have done a big public miracle and the focus would then have been on him doing this miracle. عیسی میتونست این معجزه رو به صورت عمومی انجام بده که همه ببیننش و در این صورت توجه همه به خود عیسی جلب میشد. He doesn't want the focus on him because his hour has not yet come. ولی عیسی نخواست که دیگران به خود عیسی توجه کنن، چون همونطور که گفته بود ساعتش، زمانش هنوز فرا نرسیده بود. But he finds a way to do this miracle to help this couple. ولی خب یه راهی عیسی پیدا میکنه که با انجام این معجزه به این زوج کمک کنه. So their married life isn't starting with disgrace but with joy. پس اینطوری دیگه اون زندگی متأهلیشون با اون حس بد و شرم شروع نمیشد، بلکه با خوشحالی اون زندگیشون رو شروع میکردن. And also he does it so he can show his disciples that's his glory. و حتی با انجام این کار به شاگردهاش هم جلال خودش رو نشون میده. So verse 11. آیه 11. بدین سان عیسی نخستین آیت خود را در قانای جلیل به ظهور آورد و جلال خیش را آشکار ساخت و شاگردانش به او ایمان آوردند. So his disciples also knew. پس حتی شاگردهای عیسی میدونستند. Many people think his disciples were the ones who were serving at the wedding. خیلی از مردم زیادی فکر میکنن که شاگردای عیسی بودن که خادمین اون مهمونی بودن و داشتن پذیرایی میکردن. And they saw his glory and believed in him. و اونها جلال عیسی رو دیدن و بهش ایمان آوردن. It was the right time for him to reveal himself to his disciples. پس این زمان مناسبی بود اینجا که عیسی خودش رو به شاگرداش ظاهر کنه و جلالش رو به اونها نشون بده. And he wanted to do that. و میخواستم که این کار رو بکنه. So the wisdom and kindness of Jesus are wonderful here. پس مهربانی و اون حکمتی که عیسی اینجا داره فوق‌العاده است. He reveals his glory to his disciples so they can be bonded to him and follow him. با این کار جلال خودش رو به شاگرداش نشون داده، پس اونها میتونن با عیسی متحد بشن و به عیسی بپیوندن. His hour has not yet come to reveal himself publicly. زمانش هنوز نرسیده بود که خودش رو در ملأ عام همه نشون بده. But he is still able to help everyone. ولی هنوز هم میتونه به همه کمک کنه. And make sure it's a wedding of joy. و خب اطمینان حاصل میکرده که عروسی با خوشی پیش بره. And use the power God had given him for good. و از اون قدرتی هم که خدا بهش داده بود در راستای کار خوب استفاده میکنه. Now there's a greater symbolism behind this miracle. یه نماد خیلی بزرگی در پس این معجزه برای ما وجود داره. And all the miracles in John's gospel teach us about Jesus. تمامی معجزه هایی که در انجیل یوحنا وجود داره در مورد عیسی به ما یه چیزی یاد میده. And this miracle is to teach us about needing Jesus to have true joy. توی این معجزه این نکته به ما آموزش داده میشه که به عیسی مسیح احتیاج داریم تا اون خوشی واقعی رو به دست بیاریم. This was a joyful event. این واقعه خیلی خوب و شاد بود. But it was about to turn into a sad event. ولی خب خوشی این مهمونی داشته به ناراحتی تبدیل می شده. Wine in the Bible is a symbol of joy.
شراب در کتاب مقدس یک نمادیه بر خوشی و شادی. It is often used as a symbol of the joy which God can give us. اغلب به عنوان نماد خوشی به کار برده میشه که خدا اون رو به ما داده. And here the joy had run out. و اینجا میبینیم که خوشی این واقعه داره تموم میشه. The joy had gone. خوشیش تموم شده و از بین رفته. But because Jesus was there, he brought the joy back. ولی چون عیسی اونجا بود، عیسی تونست اون خوشی رو به اون مجلس برگردونه. And a better joy than before. و خوشی که عیسی آورد بهتر از خوشی قبل بود. When the master of the feast says, this wine is better than what we had before. جایی که رئیس مجلس گفت این شراب بهتر از شراب قبلیه. God doesn't care about trying to say, look, my son can make really good wine. مطمئنا خدا اهمیتی نمیده که بخواد این نکته رو به ما بفهمونه که پسر من میتونه شراب بهتری به دست بیاره. It's all to do with that symbol. و همش داره در مورد یک نماد صحبت میکنه اینجا، یک نشانه. The joy that comes from Jesus is the most great joy. چیزی که اینجا به صورت نمادی به ما میگه اینه که خوشی که از عیسی به دست بیاد بزرگترین و بهترین خوشیه. The lesson for us is there is no true, real, lasting joy without Jesus. درسی که ما میتونیم از این قسمت بگیریم که اینه که هیچ خوشی واقعی در لحظه آخر وجود نداره بدون اینکه بخوایم از عیسی مسیح این خوشی واقعی رو به دست بیاریم. Life without Jesus is like the wedding going sad. زندگی بدون عیسی مسیح مثل همین عروسی میمونه که داره به ناراحتی کشیده میشه. When Jesus isn't there, the joy always goes in the end. وقتی عیسی وجود نداشته باشه، خوشی هم همیشه از بین میره و ناراحتی میاد به جاش. People try and find many ways to keep the joy around. مردم میتونن راههای مختلفی رو تو زندگی پیدا کنن که یه خوشی تو زندگی پیدا کنن. Some people think lots of money will give them joy. خیلی‌ها فکر میکنن که پول زیاد میتونه یک خوشی زندگیشون رو تامین کنه. Some people think finally getting married will bring them joy. یه سری‌ها فکر میکنن شاید ازدواج کردن اون خوشی زندگیشون رو به وجود میاره. Some people think lots of possessions will give them joy. خیلی‌ها فکر میکنن که جایگاه و مقامه که اون خوشی زندگیشون از اون طریق به دست میاد. And people desperately try to find all these things to give them joy. و مردم هم بی‌صبرانه و با تمام تلاش دارن به سمت به دست آوردن این خوشی‌های دنیوی میرن. But if we don't have Jesus, the joy always runs out. ولی اگر عیسی رو نداشته باشیم، خوشی زندگیمون همیشه تموم میشه. But once we find Jesus and have him in our lives, زمانی که عیسی رو پیدا میکنیم و تو زندگیمون دیگه داریمش، we have new joy. اونجاست که یک خوشی جدیدی به دست میاریم. A joy which doesn't run out. خوشی که هیچ وقت تموم نمیشه. And a greater joy than we could ever have had without Jesus. و بزرگترین خوشی هستش که هیچ وقت بدون عیسی نمیتونستیم به دستش بیاریم. That's why this miracle is really recorded. این معجزه به خاطر همینه که برای ما اینجا ثبت شده. It's saying to us, if you want to have joy, you have to have Jesus. داره این معجزه به ما میگه که اگر واقعا خوشی واقعی رو میخوای باید عیسی رو داشته باشی. So let's think about how we can bring Jesus more into our lives. پس بیاین با هم فکر کنیم که چطور میتونیم عیسی رو بیشتر به زندگیمون وارد کنیم. Reading about him more. بیاین در مورد عیسی بخونیم. Discussing with each other more about him. بیاین بیشتر در مورد عیسی با هم دیگه بحث و گفتگو کنیم و بیشتر در موردش یاد بگیریم. Spending more time serving him. بیاین بیشتر وقت بذاریم برای خدمت کردن به عیسی. The more Jesus is in our life, the more joy we will have. پس هرچه بیشتر عیسی مسیح تو زندگی ما باشه، بیشتر هم در زندگی خوشی داریم. And let's finish off with verse 12. بیاین با آیه 12 این درس امروز رو تموم کنیم. سپس با مادر و برادران و شاگردان خود به کفرناهم رفت و روزهای چند در آنجا ماندند. It's a small verse, but I think it's very lovely. آیه خیلی کوچیکه ولی به نظرم خیلی دوست داشتنیه. After the wedding, Jesus goes and spends time with his friends, his brothers and his mother. اینکه بعد از عروسی عیسی میره و یه زمانی رو با دوستاش، کسایی که دوستش داشته، شاگرداش بودن و با مادرش وقت میگذرونه. Jesus was the Son of God. عیسی پسر خدا بود.
more powerful and wonderful than we can imagine. قدرتمندتر و شگفت‌انگیزتر از هر چیزی که ما بتونیم تصور کنیم هستش. But in many ways, he was like us. ولی از خیلی جهات عیسی دقیقاً مثل ما هاست. He enjoyed the company of his friends and family. عیسی هم از مشارکت با دوستان و خانواده‌اش لذت می‌برد. He enjoyed spending some time with them, taking time out to be with them. لذت می‌برد که یک زمانی از زندگیش رو کنار بگذاره برای وقت صرف کردن با دوستان و خانواده. So he's someone who can also relate to normal everyday life. پس عیسی مسیح کسی هم هستش که حتی به زندگی عادی و طبیعی یک انسان ارتباط داره و اون رو میشناسه. He is not bored by our lives. زندگی ما براش حوصله سربر نیست. He can relate to us and understand us. عیسی میتونه به ماها هم ارتباط داره و میتونه ماها رو درک کنه. And he wants to help us to change our lives into something extraordinary. میخواد زندگی ما رو تغییر بده و به یک جای خیلی خوب برسونه. Where even the simplest things like family life and being with friends که از حتی ساده ترین چیز هم میتونه شاملش بشه که از دوستان و خانواده و وقت صرف کردن با اونهاست. we can make those things full of joy میتونیم همه این کارها رو انجام بدیم و پر از شادی باشیم. by filling them with Jesus and serving him. میتونیم تمام این لحظاتی که با خانواده و دوستان صرف میکنیم رو پر از خوشی کنیم و از طریق پر کردن اون لحظات با عیسی مسیح انجام میشه. And whatever we're doing in our lives, Jesus is the true joy bringer. و هر جایی توی زندگی که هستیم عیسی مسیحه که اون خوشی حقیقی رو به زندگیمون وارد میکنه. Thank you. ممنونیم که تماشا کردید.